تپش قلب، درد قفسه سینه، نفس تنگی، احساس مرگ، اینها علائمی هستن که توی حمله پانیک اتفاق میفته. 3 تا 5% آدم‌ها چنین حمله‌ای رو در طول عمر خودشون تجربه میکنن. این علائم خیلی شبیه علائم حمله قلبی هستش. پس خیلی مهمه که بفهمیم این علائم علتش حمله پانیک هست یا حمله قلبی. یه ضرب المثل هستش که میگه حمله پانیک نون سوخته است، نه آتش در خانه. یعنی اینکه خیلی علائم پر سر و صدا و خطرناکی داره، اما واقعا خطرناک نیست. در واقع تو حمله پانیک یه استرس شدیدی قبلش بوده، یه عوامل اضطراب آوری بوده. البته همیشه اینطوری نیست ولی اغلب وجود داره. چند تا علامت هستش که میتونیم حمله پانیک رو از حمله قلبی افتراق بدیم. مثلا کسی که حمله پانیک پیدا میکنه قبلا هم سابقه همچین علائمی رو داشته. دوم اینکه حمله پانیک خیلی ناگهانی اتفاق میفته، اما حمله قلبی کم کم آروم آروم درد قفسه سینه شروع میشه و در عرض چند دقیقه خیلی اوج میگیره. این دردها قبل از سکته قلبی از چند روز قبل هم کم کم وجود داشته، اما تو حمله پانیک همچین علائمی از قبل نداشت. حمله قلبی معمولاً تو افراد قلبی مشابه اتفاق میفته، یعنی درد قفسه سینه‌ای که سکته قلبی بده قبلا تجربه کردن، اما ممکنه اون فرد هم اولین بارش باشه که دچار حمله میشه. پس سابقه قلبی اگر داشته باشه احتمالاً باز همون دردها و حمله ها قلبی هستش. اگر کسی سابقه پانیک داشته باشه احتمالاً این حملات هم پانیک هست، اما 100% نمیشه افتراق داد. مخصوصا تو خانم ها خیلی درد و خوب متوجه نمیشن در زمان سکته قلبی. علائم سکته قلبی در خانم ها خیلی متفاوت تر از آقایون هست و اتفاقا عامل اصلی مرگ خانم ها سکته قلبیه. میتونه درد نداشته باشه اما نفس تنگی، تهوع، سوزش قفسه سینه، درد فک داشته باشه. پس این خیلی مهمه که توی خانم افتراق بدیم که آیا این حملات پانیک هست یا حمله قلبی. خب چجوری اینا رو از هم دیگه افتراق بدیم؟ این علائمی که گفتم یه مقدار کمک کننده بود، اما اگر کوچکترین شکی رو داشتید تو این حملات حتما به متخصص قلب مراجعه بکنید، چون این یه قانونه. اگر این علائم وجود داشته باشه اولین تشخیص قلبی هست نه پانیک. متخصص قلب بررسی میکنه که قلب یا ایراد داره یا نداره. اگر قلب شما سالم بود در چکاپ، اون وقت باید پیش روانپزشک برید. راه حل دیگه این هستش که شما تجربه اون حالت رو دوباره برای خودتون درست بکنید. یعنی ضربان قلبتون رو ببرید بالا با ورزش کردن و فعالیت شدید. اون افزایش ضربان قلب و تپش رو تجربه بکنید تا از اون استرس و ترس شما در زمان حمله پانیک کاسته بشه. سوم این که از موقعیت‌هایی که درش دچار حمله پانیک میشید استفاده بکنید. تو اون موقعیت‌ها اجتناب نکنید، بیشتر توی این موقعیت‌ها قرار بگیرید تا در واقع وقتی که دوباره تو اون محل قرار گرفتید حمله پانیک کمتر برای شما اتفاق بیفته. در نهایت روانپزشک میتونه حمله پانیک رو به خوبی برای شما درمان بکنه. این ویدیو رو برای کسانی که دچار حمله پانیک میشن بفرستید. مراقب سلامتی قلبتون هم باشید.